تو این ویدیو قراره که 12 تا روش رایج کلاهبرداری دنیای ارز دیجیتال رو به صورت تخصصی مورد بررسی قرار بدم. برای شما دوست عزیز که کاربر دنیای ارز دیجیتال هستی یا علاقمند به سرمایه‌گذاری در دنیای ارز دیجیتال هستی، این ویدیو میتونه بسیار حیاتی باشه. درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتیام یاش تریدر رو دارید میبینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. به دنیای هیجان انگیز ارز دیجیتال خوش آمدید. دنیایی که موقعیت‌های سود خیلی خوبی توش هست، اما پر از روش‌های کلاهبرداری گوناگون که توی کمین همه دوستانی هستن که تازه به دنیای ارز دیجیتال در واقع ورود پیدا کردن و باید به صورت کاملا حرفه‌ای اینا رو مورد بررسی قرار بدیم و یاد بگیریمشون تا تو دام این کلاهبرداران قرار نگیریم. من تو این ویدیو سعی میکنم که به ساده ترین زبان ممکن این 12 نوع کلاهبرداری رو برای شما توضیح بدم. ببینید دوستان، توجه بکنید، دنیای ارز دیجیتال موقعیت‌های سرمایه‌گذاری خیلی خوبی در اختیار شما قرار خواهد داد، اما در این حال روش‌های کلاهبرداری گوناگونی هستند که دور اطرافم هر روز دارم میبینم که به من دارن مراجعه میکنن که آقا ما این کارو کردیم و سرمایه‌های خیلی هنگفتی رو از دست دادن. دوستان، برای پولی که براش زحمت کشیدید و سالها براش تلاش کردید ارزش قائل باشید و سعی کنید این ویدیو رو دقیقه به دقیقه که چه عرض کنم ثانیه به ثانیه ببینید و حتی نوت برداری بکنید که میتونه بسیار بسیار برای شما مفید باشه و میتونه جلوی ضررهایی که قراره تو دنیای ارز دیجیتال در واقع بیاید متحمل بشید رو بگیره. اما بدون فوت وقت بریم ببینیم که این 12 تا روش کلاهبرداری چی میتونه باشه. اما اولین روش کلاهبرداری دنیای ارز دیجیتال که خیلی اخیراً زیاد شده و اینکه دارن از ناآگاهی مردم سوء استفاده میکنند و میان پولای هنگفتی رو از مردم میگیرن، آموزش ارز دیجیتال و ترید و اینجور داستان است. خب خیلی از پیج‌های اینستاگرام و یوتیوب میان در واقع عمل رویا فروشی رو در واقع دارن انجام میدن و با یه سری وعده وعیدهای این که آقا بیا زندگی تو سر 3-4 ماه عوض میشه، شما میتونی با $100 $1000 سود بکنی و اینکه میان یه سری دوره‌های آموزشی ترید یا خود ارز دیجیتال رو به شما آموزش میدند و شما با یه پول هنگفتی از 20 میلیون هست تا الی 100 میلیون اصلا سقف نداره پرداخت میکنید، میرید وارد اون دوره میشید، نهایتاً هیچ یاد نمیگیرید از اون دوره که هیچ، نهایتاً چیزایی هم که یاد گرفتی میری تحلیل و ترید میکنی، اون پولی هم که برای ترید گذاشتی هم از دست میدی. اما چرا اینا کلاهبردارن؟ یک ویدیویی من قبلا ساختم تفاوت یک تریدر و یک دوره فروش رو اونجا به صورت کامل براتون توضیح دادم، اما یک کلام بهتون بگم که یک قانونی در دنیای ارز دیجیتال و ترید و فارکس وجود داره، اونم اینه که کسی که تریدره هیچ وقت نمیاد دوره به شما بفروشه، چرا که هزینه زندگی خودش رو از طریق ترید داره در میاره و نیازی نیست که دست بکنه تو جیب شما. منی که دارم ترید میکنم نیاز نیست دست بکنم تو جیب شما و آموزش ترید به شما بدم و کسی که ترید میکنه هیچ وقت نیاز به این موضوع نداره. این یک قانون نانوشته است که در دنیای ارز دیجیتال و فارکس وجود داره و اینو توجه بکنید که کسی که در واقع میاد دوره فروشی میکنه هیچ وقت تریدر نیست و اون شخصی هم که تریدر نیست موفق نشده ترید بشه با اون چیزی که بلده و همون چیزایی که باهاش نتونسته با موفقیت برسه قراره که یه پولی از شما بگیره و به شما آموزش بده. بنابراین این نکته رو توجه بکنید. تو سوشال میدیای یوتیوب و اینستاگرام ناشمار دوره فروش وجود داره، یعنی تریدر نماهای دوره فروشی وجود داره که قراره یه چیزای تکراری کپی پیست همین یوتیوب رو از در واقع بدم به شما که اطلاعات کمی از این دنیا دارید و شما ناخواسته اونا رو میرید میخرید و آموزش میبینید. نه تنها پولی که برای اون دوره دادید در واقع هیچ نتیجه برای شما نخواهد داشت، تازه یه پولی هم بعداً قراره توی ترید کردن از دست بدید و به صورت اتوماتیک تمام آنچه که زحمت کشیدید و تو این مدت به دست آوردید. خیلی کسا میرن خونه میفروشن، زمین میفروشن، ماشین میفروشن، میندازن تو کار ترید و هر آنچه که قراره یاد بگیرن رو از دست میدن. من توی ویدیوی 7 خانه
در واقع تریدر حرفه‌ای شدن رو برای شما اینجا توضیح دادم. حتما اون ویدیو رو ببینید. من تریدری که دارم هزینه زندگیم رو از راه ترید به دست میارم، هیچ وقت نمیام دوره بفروشم و اگه قرار باشم آموزش بدم به صورت رایگان آموزش میدم که حداقل دست 4 نفر رو بگیرم. کاری که داریم 14 ماه به صورت منتورشیپ انجام میدیم و اگر دوست داری که واقعا ترید یاد بگیری RTM یاش تریدر 1 PM بده، من شما رو راهنمایی میکنم، مسیر درست یاد گرفتن ترید رو به شما قرار خواهم داد بدون صرف هزینه حتی 1 ریال. با منتور خصوصی حتی میتونید این آموزش رو یاد بگیرید. کاری که داریم 14 ماه به تمام هموطنان کمک میکنیم که این مسیر رو درست بیان جلو. تمام ترید هایی هم که خودم میزنم هم به صورت لایو داخل تلگرام و یوتیوب قرار میدم که بتونیم هم یک کمکی به دوستان بکنیم، هم بازار رو مورد بررسی قرار بدهیم. بنابراین اولین کلاهبرداران دنیای ارز دیجیتال تریدر نماهای پکیج فروشی هستند که یه سری مطالبی که باش به نتیجه نرسیدن رو از شما پول میگیرن و همونا رو به شما آموزش میدن. اما یکی از رایج ترین کلاهبرداری‌های دنیای ارز دیجیتال کلاهبرداری‌های دامپ و پامپ هستش. به این معنی دامپ و پامپ به این معنی یعنی افزایش و کاهش قیمت به صورت مصنوعی. اما به چه صورت انجام میشه؟ شخص مورد نظر میره یه ارز رو میسازه. ساختن یک ارز توی در واقع شبکه بایننس خیلی هزینه آنچنانی نداره، یا اصلا نمیره یه ارز خیلی بی ارزش رو میخره. بعد با ساختن تبلیغات جعلی و گروه‌های عجیب و غریب مردم رو در واقع میاد تشویق به خرید اون ارز میکنه و دوستانی که اطلاعات کمی از اون ارز دارن و میاد در واقع وعده وعید 10,000 برابر شدن، 20,000 برابر شدن اون ارز رو میده و میاد از این موقعیت استفاده میکنه و افراد زیادی که اطلاعاتی در این مورد ندارن میان به صورت هیجانی اون ارز رو میخرن، هی میخرن. قیمت چون اون ارز مارکت کپ بسیار کمی داره، با خریدای خیلی جزئی کم کم هی قیمتش میاد بالا. بعد وقتی به یه قیمت مورد نظر رسید، خود اون شخصی که این ارز رو معرفی کرده در یک نقطه اون ارز رو کامل میفروشه و یهو دامپ میکنه، یعنی قیمت کاهش پیدا میکنه، یک کاهش بسیار شدیدی پیدا میکنه و اکثر کاربرانی که اون ارز رو خریدن میرن تو ضرر و دیگه هیچ کاری نمیتونن بکنن. سومین کلاهبرداری رایج دنیای ارز دیجیتال روش کلاهبرداری هانیپات هستش. هانیپات به معنی ظرف پر از عسله، یعنی کلاهبردار مورد نظر میاد یک موقعیتی که مثل عسل شیرینه رو به شما القا میکنه و شما فکر میکنید که این ظرف پر عسل میتونه زندگیتون رو عوض بکنه، به خاطر اینکه همین اسمش رو گذاشتن هانیپات. اما هانیپات به روش‌های مختلفی انجام میشه، اما دو تا روشی که خیلی رایج هست رو من برای شما توضیح خواهم داد. یه روش اینه که شخص مورد نظر خودش رو یه شخص تازه‌کار دنیای ارز دیجیتال به شما معرفی میکنه و حتی میاد 12 تا کلمه ارز در واقع اون کیف پول خودش رو در اختیار شما قرار میده و به شما میگه مثلا کمک کن که من اینا رو جابجا کنم یا خرید و فروش بکنم. اون کیف پول حاوی یه سری ارزهایی هست که شما برای انتقالش نیاز دارید که یک مقدار توکن بومی اون بلاک چین رو داشته باشید. مثلا ارزهای اتریوم رو شما باید حتما توش اتریوم داشته باشید. ارزهای مثلا شبکه اسمارت چین رو باید توش BNB داشته باشید، BNB اسمارت چین داشته باشید. بنابراین شما اون ارزها رو می‌بینید و وسوسه میشید بذار من این ارزها رو اصلا بردارم دیگه، اطلاعاتی نداره، به خاطر همین توش اتریوم می‌ریزید، توش BNB می‌ریزید. اما غافل از این که با اسکریپت هایی که داخل اون کیف پول نوشته شده، به محض اینکه شما اتریوم یا BNB شارژ بکنید به صورت اتوماتیک از اونجا برداشت زده میشه و به همین راحتی آنچه که شما واریز کردید داخل اون کیف پول برداشت زده میشه. اینا از قصد اتریوم یعنی اون ارز بومی اون شبکه ها رو اونجا قرار نمیدن که شما بریزید و بنابراین کسی که اطلاعات کمی از این دنیای ارز دیجیتال داره ممکنه این کارو بکنه و به این صورت در دام کلاهبرداران قرار بگیره. اما روش دومی که خیلی رایج‌تر از روش اوله، از قراردادهای هوشمند استفاده میکنن. این به چه معنیه؟ یعنی میان توی آدرس کانترکت اون ارزی که شما خریداری میکنید دستکاری میکنند و
دو تا محدودیت ممکنه قرار بدن. یکی اینکه اصلا معمولا توی خرید ارز دیجیتال یه مقدار مالیات و تکس وجود داره، یعنی که شما وقتی این ارز رو می‌خرید باید یه مالیات جزئی مثلا 1% 2% پرداخت بکنید، یعنی اون در واقع هزینه خرید اون ارزه. اینا میان چیکار میکنن؟ میان مالیات فروش اون ارز رو توی اون برنامه‌نویسی کانترکتش دستکاری میکنن و میان رو صد میذارن، به این معنی که شما به محض اینکه اون ارز رو میخرید وقتی میخواید بفروشید در واقع میاد تکس 100% از شما میگیره. بعد میاد میبینید وقتی میخوایم بفروشیدش باید یه تکس 100% در واقع پرداخت بکنید و کل ارزی که قراره بفروشید و کلا باید به عنوان مالیات پرداخت بکنید، بنابراین کلا میشه صفر. یا نه میان دستکاری میکنن توی آدرس کانترکتش، توی فرمول نویسیش به این صورت که فقط یه سری آدرس های خاص بتونن فقط بفروشن. برای شما اون ارز رو میخرید، قیمت ظاهرا داره افزایش پیدا میکنه، تو کیف پولتون هم دارید، خیلی هم خوشحالید، دیدید ارز 200%، 300%، 400%، 1000% رشد کرده، افزایش قیمت هم پیدا کرده و کاملا جعلی هستش و وقتی شما میخواین بفروشینش حتی ممکنه جعلی هم نباشه، افزایش قیمت هم داره چون شما خریده افزایش قیمت پیدا کرده، اما وقتی میخواین بفروشیدش نمیتونید بفروشیدش. چرا که آدرس کانترکت های خاصی فقط اون ارز رو میتونن بفروشن و شما جزو قربانیانی خواهد بود که هرچه سرمایه گذاری کردید به باد خواهد رفت. و اخیراً این نوع کلاهبرداری به تعداد زیاد دیده میشه و دوستان خیلی زیادی به پی ام میدن که آقا ما این ارز رو خریدیم میخوایم بفروشیم، چرا نمیتونیم بفروشیم، چه اتفاقی افتاده، داخل کیف پولمون هست، 1000% رشد کرده، سود خیلی خوبی کردیم اما نمیتونیم بفروشیم. اما غافل از این که اون شخص کلاهبردار استقر نقدینگی رو خالی میکنه، توی ارز در قیمت بالایی میفروشه چون فقط خودش میتونه بفروشه و شما هستید و یک اسم و یک عدد و هیچ وقت نمیتونید اون ارز رو بفروشید. اما راه کلاهبرداری بعدی که خیلی شبیه هانیپات هست کلاهبرداری راک پول هستش. راک پول در فارسی به معنی کشیدن فرش زیر پا هستش. این به چه صورت هستش؟ مخصوصا با رونق گرفتن صنعت دیفای تو ارز دیجیتال خیلی در واقع اومده رونق پیدا کرده و باید بدونی که توی صنعت دیفای وقتی میخواین ارز دیجیتالی رو خرید فروش بکنید نیاز به یک استخر نقدینگی هستش و در واقع بخوایم تخصصی تر معنی بکنید راک پول با خالی شدن استخر نقدینگی اتفاق میفته و شخص مورد نظر میاد با تبلیغات عجیب و غریب افراد رو جذب میکنه. حالا با قول دادن سودهای نجومی شخص مورد نظر میاد سرمایه گذاری میکنه اما توی آدرس و قرارداد هوشمند کانترکتش یک راه فراری رو قرار میدن که طرفتون استخر نقدینی رو خالی بکنه. یعنی شما در واقع خودتون میبونید و یه اسم و اون ارز رو هیچ وقت نمیتونید بفروشید اصلا چون استخر نقدینگی وجود نداره که بتونید اون ارز رو مبادله بکنید. و اکثر این کلاهبرداری ها هم تو صرافی‌های غیر متمرکز اتفاق میفته دوستان. اما یه نکته داخل پرانتز بهتون اضافه بکنم، ارزهایی که تو صرافی‌های غیر متمرکز لیست هست اما تو صرافی‌های متمرکز لیست نیست معمولا این اتفاقات براشون میفته. به خاطر همین میگم که سعی کنید خرید و فروش توی صرافی غیر متمرکز خیلی مواظب خریدن اون ارزها باشید، مخصوصا اون ارزهایی که تازه لیست شدن و سعی کنید صبر بکنید که توی صرافی متمرکز هم لیست بشن. این داستان خب خیلیاتون ممکنه تفاوت صرافی متمرکز و غیر متمرکز رو ندونید، یه ویدیو اینجا ساختم تفاوت صرافی ها رو اونجا توضیح دادم براتون، حتما اون ویدیو رو ببینید. کلاهبرداری رایج بعدی که تو سالهای اخیر سرمایه‌های خیلی هنگفتی رو از کاربران دنیای ارز دیجیتال به سرقت بردن کلود ماینینگ یا استخراج ابری هستش دوستان. یکی از راه‌های سرمایه‌گذاری تو دنیای ارز دیجیتال ماینینگه، یعنی شما بتونی دستگاه استخراج ارز دیجیتال رو بخری و بتونی به استخر نقدینگی وصل بشی و به عنوان در واقع یک شخص ماینر یا حسابدار شبکه بلاک چین بتونی ارز مورد نظر رو استخراج بکنی. خیلی از دوستان ممکنه بگن آقا استخراج چیه، ماینینگ چیه، دستگاه ماینینگ چیه. ویدیویی ساختم در مورد سازوکار
در واقع استخراج شبکه بلاک چین و ارز دیجیتال. اونجا کامل توضیح دادم که ماینرها به چه صورت فعالیت میکنن و اصلا کلا تکنولوژی بلاک چین به چه صورت هستش. اما با توجه به اینکه خرید این دستگاه ها گرونه و اینکه بتونی شما محیط رو فراهم بکنی که این دستگاه رو بذاری و بتونی استخراج بکنی، یه مقدار هزینه‌های بسیار بالایی داره. در واقع اومدن یه سازوکاری رو بنیانگذاری کردن به نام کلود ماینینگ، یعنی استخراج مجازی و ابری. این به چه صورت هستش؟ اینا میان یه سایت رو میان راه اندازی میکنن و میگن آقا شما به جای اینکه بیایید دردسر خرید دستگاه و خنک کردنش و صداهاش و اینا رو تحمل بکنید، شما بیاید این دستگاه رو از ما اجاره بکنید. ما مثلا یک مزرعه استخراج ارز دیجیتال داریم، عکسای جعلی هم میذارن، میگن آقا اینا دستگاه‌های ما هستن، اینم مثلا 1000 تا دستگاه داریم، شما بیایید مثلا انقدر هش ریت قیمت داره دیگه، به ازای هر هش ریتی یه قیمتی داره. حالا هش ریت رو به زبان خیلی عامیانه بهتون بگم قدرت استخراجه. اوکی، شما هر چقدر قدرت استخراج بیشتری رو بخرید باید هزینه بیشتری بکنید. حالا یه سایتی رو به شما معرفی میکنن خیلی خوشگل، تر تمیز، هیچ مشکلی هم نداره، شما مبلغ رو پرداخت میکنید، مثلا یه هش ریت خاصی رو میخرید، ماه اول دوم یه سودی هم دریافت میکنید، اما یهو میبینید سایت بسته شد و کلا وقتی که شخص مورد نظر، البته برای اینکه بیان اعتماد شما رو جلب بکنن، یه سری اسکرین شات ها از رضایت اون مشتریاشون و سودایی که دارن دریافت میکنند هم اونجا میذارن و شما کامل از هیچی خبر ندارید، میرید پول رو میدید و کلود ماینینگ رو انجام میدید، ارزهای به ظاهر دارین سود هم دریافت میکنید، یه سری محدودیت های برداشتی هم براتون میذارن که آقا بعد 3 ماه 4 ماه میتونید برداشت بکنید یا حتی ممکنه تو ماه اول هم یه مقداری هم بتونید برداشت بکنید. اما نهایتا وقتی به هدف سودشون رسیدن سایت رو میبندند و شما دیگه هیچ وقت نمیتونید بهشون دسترسی داشته باشید. اما سایت های معتبر کلود ماینینگ هم وجود داره، مثل جنسیس ماینینگ یا مثلا هش 24. سایت ها زیادن، اما اگه برید توش ثبت نام بکنید میبینید که سودی که میخواد به شما بده اصلا مرقوم به صفحه نیست. در واقع یک کلام هر سایتی که به شما سود غیر معقول بدهد، اون سایت 100% کلاهبرداره، چون عاشق چشم ابروی شما نیست که به شما روزی 1% سود بده. اما کلاهبرداری بعدی که اونم خیلی رایج هستش و از سال 93-94 رایج شده و پروژه های خیلی زیادی اومدند و کلاه مردم رو برداشتن، در واقع طرح پانزی هستش. من داخل یه ویدیویی به صورت جزئی و حرفه‌ای در مورد طرح‌های پانزی صحبت کردم که اصلا تاریخچه‌اش چیه، به چه صورته، به چه هدفیه، در موردش صحبت کردم. لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما ببینیدش. اما خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، طرح پانزی خیلی شبیه به شرکت‌های هرمی هستش و میاد یه سری به صورت ظاهری میگن مثلا ما یه شرکت خیلی معتبری هستیم، تو فلان حوزه داریم فعالیت میکنیم، مثلا ترید یا حتی همون بحث کلود ماینینگ هم میتونه یه نوع طرح پانزی باشه. بعد میگن شما اینقدر مثلا زیر مجموعه داشته باشید، اینقدر سود میگیرید و ماهانه مثلا یه سود هنگفتی هم دارن به شما میدن. در واقع این به این صورت هستش که تازه کارهایی که میان ثبت نام میکنن از اینا پول میگیرن و سود قدیمی ها رو میدن و این اینقدر ادامه پیدا میکنه تا یه جایی که به سود مورد نظرشون میرسن، کلا سازوکار رو میبندند و میروند و شما هیچ وقت به پولتون نخواهد رسید. اگه میخواید در این مورد بیشتر بدونید، اون ویدیویی که بهتون گفتم و حتما ببینید، خیلی میتونه براتون مفید باشه. سازوکار کلاهبرداری بعدی که خیلی هم زیاده و کم نیست، سازوکار فیشینگ هستش. کلاهبرداری فیشینگ به این صورت هستش که شخص کلاهبردار میاد از یک سازوکاری استفاده میکنه که اعتماد شما رو جلب بکنه، که بتونه مثلا رمز صرافیتون رو بگیره یا اون 12 حرف کیف پولتون رو. دوستانی که با کیف پول آشنایی ندارن، من کیف پول رو اینجا براتون توضیح دادم و مسائل امنیتی کیف پول رو براتون اونجا توضیح دادم. حتما این ویدیو رو ببینید، بسیار بسیار میتونه حیاتی باشه براتون. بنابراین شخص کلاهبردار میاد
سعی میکنه از سازوکارهای استفاده بکنه که جلب اعتماد بکنه. معمولا مثلا شخص میاد خودش رو به عنوان ساپورت یا پشتیبانی یک صرافی خیلی معتبر معرفی میکنه، یه سری شواهد هم به شما نشون میده، میاد شما رو مجاب میکنه که یوزرنیم پسورد صرافی رو در اختیارش قرار بدید، یا معمولا به صورت ایمیل به شما میگه که مثلا من از پشتیبانی فلان صرافی دارم به شما پی ام میدم و به این صورت مثلا این مشکل پیش اومده، یه لینک هایی به شما قرار میده که شما متاسفانه رو اون لینک ها کلیک میکنید و به صورت ناخواسته 12 تا کلمه کیف و پولتون رو بهشون میدید. یا مثلا میاد میگه که اگر مثلا شما این 12 حرف رو بزنید در اختیار ما قرار بدید یا کیف و پولتون رو متصل بکنید به اینجا، مثلا اینقدر ارز به شما مثلا بونس میدیم و از اینجور داستانا. یعنی سعی میکنن که در واقع شما رو قلقلک بدن، اون طمعتون رو قلقلک بدن، اون اعتمادتون رو قلقلک بدن، بتونن اون 12 کلمه رو از شما بگیرن یا در واقع اون رمز عبور صرافیتون رو و به محض اینکه در اختیارشون قرار بدید در چند صدم ثانیه کیف پول و صرافیتون رو خالی خواهند کرد. بنابراین دوستان 12 کلمه کیف پولتون در واقع یه جورایی به اصطلاح ناموستونه، بایستی یه جوری ازش مراقبت بکنید که دست هیچ احدالناسی بهش نرسه، روی هر لینکی کلیک نکنید، مخصوصا تو دستگاهی که توش کیف پول دارید، و نباید رو هر لینکی کلیک بکنید که احتمال اتصال کیف پولتون به اونجا هست و به صورت ناخواسته 12 تا کلمه کیف پولتون در اختیارشون قرار میگیره و در کوتاه‌ترین زمان ممکن کیف پولتون رو خالی میکنن. اما کلاهبرداری بعدی که این روزها هم خیلی ترند شده، ایردراپ های جعلی و کلاهبردار هستند. دوستان همونجوری که میدونید ایردراپ ها رایج‌ترین و پرکاربردترین روش بازاریابی دنیای ارز دیجیتال هست. یعنی شخص مورد نظر برای اینکه پروژهش رو به مردم معرفی بکنه، برای اینکه توکنش رو به مردم معرفی بکنه، میاد یه مقدار از اون توکن رو در مقابل یه سری تسک هایی که شخص مورد نظر انجام میده، اون توکن رو در اختیارش به صورت رایگان قرار میده که معمولا این ایردراپ ها به این صورت هستش که وقتی که موقع کلیم کردن و دریافت و درخواست دریافت اون توکن مورد نظر میشه، میگن به فلان سایت متصل بشید، کیف پولتون رو اتصال بدید و بتونید اون ارز مورد نظر رو دریافت بکنید. اگر شما تو اون کیف پولتون ارزهای دیگه ای رو داشته باشید و اون ایردراپ هم کلاهبردار باشه، به محض اتصال تمام کیف پولتون رو خالی میکنن. به خاطر همین میگم دوستانی که توی ایردراپ دارن فعالیت میکنن از کیف پولی استفاده بکنن که مخصوص ایردراپ و خالی از هر گونه ارز هستش. بنابراین حواستون باشه، ایردراپ هایی هستن که میتونن کلاهبردار باشن و معمولا از هر 10 ایردراپ یک ایردراپ میتونه در واقع کلاهبردار نباشه و اون مقدار ارزی که صحبت ازش میکنن رو به شما ایردراپ بکنن. اما کلاهبرداری بعدی کلاهبرداری ICO های در واقع جعلی هستند. ICO بازم من یه ویدیویی ساختم در مورد ICO به صورت مفصل صحبت کردم، لینکش رو بالا قرار میدم، حتما ببینید، براتون مفید خواهد بود. ICO مخفف Initial Coin Offering و یک سازوکاری است برای تامین نقدینگی پروژه های تازه کار در دنیای کریپتوکارنسی هست. در واقع یه جورای پیش فروش هستش و شخص مورد نظر میاد برای اینکه بتونه نقدینگی لازم برای اینکه پروژهش رو بیاره بالا، میاد یه مقدار از توکناشون رو با یه قیمت بسیار کم به شما پیشنهاد میده و شما اون توکن و ارز رو میخری با یه قیمت کم و به امید اینکه لیست بشه و افزایش قیمت پیدا بکنه و شما سود مورد نظر رو دریافت بکنید. اما بیخبر از اینکه اون ایردراپ ممکنه کلاهبرداری باشه و اون ارزی هم که شما به عنوان پیش فروش خریدینش هیچ وقت نمیتونید تبدیل به پولش بکنید و به این صورت به راحتی کلاهتون رو برمیدارن. ICO هم خیلی شبیه ایردراپ ها هستن، با این تفاوت که معمولا تو ICO ها یه مبلغی شما باید پرداخت بکنید که به ظاهر خیلی ارزونتر از قیمت واقعی اون داستان هست و یک آماری هم که وجود داره که بین 1500 تا ICO مورد بررسی قرار گرفته، 78% ICO هایی که معرفی شده از سال 2018 اسکم بوده و به راحتی در واقع کلاه مردم رو برداشتن و به صورت کلاهبردار فعالیت کردن.
اما یکی از جدیدترین روش‌های کلاهبرداری دنیای ارز دیجیتال اپلیکیشن‌های ارز دیجیتال تقلبی هستش. اپلیکیشن‌های صرافی و کیف و پول‌های جعلی. یعنی طرف میاد برای اینکه بتونه اعتماد طرف رو جلب بکنه، میاد یک کیف پول کاملا جعلی شبیه کیف پول اصلی مثل تراست والت میسازه یا مثل صرافی مثلا بینگیکس عین همونو میسازه و میاد شما رو معرفی میکنه. مخصوصا شما که اطلاعات کمی دارید مثلا میگه بیا این کیف پول رو نصب بکن، کیف پول خیلی خوبیه، در حالی که این نرم افزار رو خودش ساخته، حتی داخل پلی استور هم قرار میده. شما اگه داخل پلی استور هم برید یا همون اپ استور مثلا یک کیف پولی رو یا یک برنامه‌ای رو سرچ میکنید میبینید مشابه هم خیلی زیاد هستن. دوستان توجه بکنید، هر کیف پولی رو که میخواد نصب بکنید، هر نرم افزاری از هر صرافی که میخواد نصب بکنید، باید توجه بکنید که حتما اون ورژن اصلی از اون صرافی یا کیف پول هستش. اگر جعلی باشد، به محض اینکه شما اون کیف پول رو نصب بکنید و داخلش ارز در واقع انتقال بدید، در واقع در صدم ثانیه کیف پول شما خالی خواهد شد و آمارها خیلی زیادن. طرف اومده یک تراست والت جعلی نصب کرده یا اینکه یک اپلیکیشن تقلبی از یک صرافی رو نصب کرده و باعث شده که هرچه سرمایه داشته رو از دست بده. بنابراین هنگام نصب کیف پول ها یا اپلیکیشن های صرافی ها سعی بکنید که از خود پلی استور و مخصوصا توجه بکنید که چند بار دانلود شده، مطمئن بشید که این نرم افزاری که دارید نصب بکنید نسخه اصلی از اون اپلیکیشن هستش. در غیر این صورت به راحتی هر آنچه که شما وارد اون صرافی و کیف پول میکنید خالی خواهد شد. اما کلاهبرداری بعدی کلاهبرداری در واقع آگهی های جعلی گوگل یا همون گوگل ادز هستش. این به چه صورت هستش؟ معمولا کلاهبردار میاد از اسم یک شرکت معتبر، یک صرافی معتبر استفاده میکنه و از ابزار گوگل ادز استفاده میکنه و وقتی شما اون صرافی مورد نظر رو سرچ میکنید داخل سرچ گوگل، آگهی های اینا میاد بالا و کاملا به صورت یک صرافی میاد بالا. شما فکر میکنید واقعا این در واقع لینک اون صرافی هستش و جزء زیر رده‌های همون فیشینگ حساب میشه. در واقع اعتماد سازی داره میکنه که بله ما همون صرافی مورد نظر هستیم، بیا کلیک بکن. اما توجه بکنید که یه علامت AD کنارش هست و این تبلیغات هست. سعی کنید وقتی وارد لینک یک صرافی دارید میشید داخل گوگل سرچ میکنید، حواستون باشه که جزء آگهی های خود گوگل نباشه و سایت اصلی خود اون صرافی یا پلتفرم مورد نظر باشه و اگر سایت اشتباه باشه و مسیر اشتباه باشه، به محض اینکه ثبت نام بکنید داخلش و دارایی داخلش در واقع دپازیت بکنید و واریز بکنید، به راحتی در واقع سرمایه شما از دست خواهد رفت. اما آخرین نوع کلاهبرداری هم که خیلی رایج هستش، کلاهبرداری‌ها در شبکه‌های اجتماعی هستش. این به چه صورت هستش؟ شخص مورد نظر میاد اکانت های جعلی از افراد مشهور، مثلا افرادی مثل ایلان ماسک یا بوترین میسازه و با وعید دادن سودهای خیلی زیادی سری لینک ها میذاره و شما رو لینک مورد نظر کلیک میکنید و به راحتی به کیف پولتون متصل میشه و کیف پول شما رو خالی میکنه. یا روش دیگه ای که تو این روش اتفاق میفته و خیلی هم اخیراً توی پلتفرم ایکس هم داره اتفاق میفته، قرعه کشی های عجیب و غریبی که انجام میدن و مثلا وعدهای خیلی سنگین مثل بالای $10,000 $20,000 میدن و بعد اینکه اسم شما در میاد مثلا میگه که توی کیف پولتون اینقدر پول واریز بکنید و ما بتونیم هزینه برداشت رو داشته باشیم و اون مبلغ رو به شما پرداخت بکنیم. بعد اینکه شما واریز کردید میگه این پول رو برای ما بریز که این مبلغ رو به شما برگردونیم و شما چون اون مبلغ قرعه کشی بسیار سنگینه میایید در واقع فریب میخورید، اون مبلغ رو جابجا میکنید و بیخبر از این که این قرعه کشی کاملا جعلی هست. و حتی پیجایی هستن که کاربرای بسیار زیادی دارن و همین چند روز پیش بودی که از دوستان من گفت که من $7,000 داخل ایکس برنده شدم، اسمم افتاده و میگه که اینقدر مبلغ برای من بریزید، من برای شما جابجا کنم این مبلغ رو
بهش گفتم چشم بسته کلاهبردار شخصی که $7000 برای شما داره میریزه دیگه هزینه جابجاییش رو براش مهم نیست. اگه قرار بود برات بریزه برات میریزه و عاشق چشم ابروی شما نیست که $7000 برای شما واریز بکنه. پس دوستان حواستون باشه توی دنیای ارز دیجیتال هر چیزی غیر معقولی که در واقع میاد طمع شما رو برانگیخته میکنه اونجا شک کنید و اونجا میتونه نقطه‌ای باشه که قرار سرمایه‌تون رو از دست بدیم و کلاهبرداری ممکنه اونجا اتفاق بیفته. خب دوستان عزیزم، من سعی کردم که به زبان ساده تمام مسیرهای کلاهبرداری که تو دنیای ارز دیجیتال رایج هستش و بسیار تو دور اطرافم دارم میبینم روزانه داره اتفاق میفته و بهم پی ام میدن که این اتفاق برای من افتاده و بسیار ناراحت کننده هستش برای من، رو سعی کردم برای شما بگم. اگر روش های کلاهبرداری دیگه‌ای در واقع باش برخورد کردین و مد نظرتون هست حتما تو کامنت ها بنویسید که دوستان استفاده بکنم، ما هم استفاده میکنیم، چون هر روز ممکنه مسیرهای کلاهبرداری متفاوتی در واقع بیاد و بتونه شما رو قلقلک بده. کلا دوستان توجه بکنید توی تلگرام روزانه افراد خیلی زیادی پی ام میدن به شما که مثلا آقا بیا این پروژه اینجوریه اینقدر پول بذار. همون بحث پانزی هستش، مخصوصا تو تلگرام خیلی زیاد شده، سریعا بلاک بکنید. خب اصلا از خود پیج خود بنده داخل اینستاگرام از همینجا دارم اعلام میکنم، هم داخل اینستاگرام هم داخل تلگرام بسیار فیک زیاد ساخته شده. همونجوری که دوستان همه میدونن ما کل مسیر آموزشی ما، کل دوره آموزشی پرایس اکشن پیشرفته یا RTM به صورت کاملا رایگان هستش، نه در واقع چنل سیگنالی داریم، نه در واقع تحلیل پولی داریم، همه چی رایگان هستش. اما متاسفانه پیج های فیک خیلی زیادی هستند که اومدن ساختن و از مردم پول های زیادی رو دارن دریافت میکنن. مثلا میگن آقا بیاید این مثلا پیج سیگنال هست، اینجا این سرمایه گذاری بکن، اینقدر پول واریز بکن، ماهانه اینقدر سود میگیری و از اینجور داستانا. حواستون باشه دوستان، تنها پیج رسمی ما توی تلگرام و توی اینستاگرام RTM یاش تریدر هستش و به غیر از اینا هر شخصی از شما پول بخواد کلاهبردار هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. نقطه نظری دارید توی کامنت ها برای من بذارید. اگه کاربر تازه دنیای ارز دیجیتال هستید و علاقه‌مند به این جور ویدیو هستید سابسکرایب بکنید، زنگوله رو روی آل بذارید تا بتونید این جور ویدیوها رو جز اولین نفراتی باشید که ازش مطلع بشید. و اگر هم دوست دارید که دنیای ارز دیجیتال رو به صورت حرفه‌ای یاد بگیرید، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه هر آنچه که شما نیاز داشته باشید برای سرمایه‌گذاری در این دنیای ارز دیجیتال بدون کوچکترین هزینه‌ای در اختیار شما قرار بده، بدون اینکه نیاز باشید در دوره ثبت نام بکنید و هزینه‌ای برای این موضوع پرداخت بکنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید.